میگن توی انقلاب کبیر فرانسه مردم معترض به لویی 16 که پادشاه اون دوره فرانسه بود بسیار خشمگین بودن، رسیده بودن جلوی کاخ ریاست جمهوری و سنگ پرت میکردن، فحاشی میکردن. ماری آنتوانت موقع همسر لویی 16 بوده و به عنوان ملکه شناخته میشده، میاد توی بالکن کاخ پادشاهی و از معاون خودش میپرسه یا مشاور خودش میپرسه که مردم چی میخوان که اینقدر عصبانیان؟ مشاورش بهشون میگه که مردم نون ندارن بخورن. ماری آنتوانت یه پاسخ خیلی جذاب میده که در تاریخ ثبت شده. برمیگرده معاونش میگه خب کیک بخورن. سلام، من صادق رضایی هستم و امروز میخوام تلاش بکنم که از یک سمت دیگه به یه سری از موضوعاتی که تو حوزه نو اپلیکیشن ها، نو بانک ها و سوپر اپلیکیشن های مالی بهش برخورد میکنیم به موضوع نگاه بکنم. ارتباط خاطره ماری آنتوانت و اینکه مردمی که نون ندارن باید کیک بخورن به وضعیت امروز ما توی مارکت اپلیکیشن ها چیه؟ من میخوام یه چند تا آمار در مورد وضعیت دنیا و وضعیت ایران، جایی که مشتریای ما در آن زندگی میکنن، یه نگاهی با هم دیگه بندازیم. البته این آمارایی که همتون به خوبی هر روز همه شهروندان ایران دارن میبینن و جهان و خیلی چیز جدیدی نیست، ولی هر چقدر که آمار رو داریم بررسی میکنیم و آمار رو میبینیم بیشتر به این نتیجه میرسیم که وضعیت درآمدی، وضعیت اکنومی و اقتصاد توی پابلیک مردم شبیه سولوشن هایی که ما داریم ارائه میکنیم نیست. در حقیقت سولوشن های ما برای مردمی که حقوق پایه قانون کارشون $200 $150 وقتی اینه که بریم بنزین رو گرون بکنیم، آب و برق و گاز رو گرون بکنیم، بهشون تسهیلات 45% بدیم، یه مقداری از یک پی او وی و یک نگاهی خیلی شبیه اون در حقیقت اظهار نظر ماری آنتوانته که برای اشخاصی که نون ندارن بخوریم بهشون توصیه بکنیم که کیک بخورن. اینجا شما میتونید در مورد اینکه خط فقر چقدر باید دیلی کالری به آدم ها برسه، چند درصد، 50% از مردم این کشور در حال حاضر توان اینکه کالری کافی و به اندازه رو به خودشون برسونن ندارن. اینجا داریم یه آمار دیگه ای از وضعیت اقتصادی می‌بینیم. این ترکیب هزینه سبد مصرف خانوار هست توی این کشور که میتونید ببینید که خوراک چه درصدی رو و همینطور توی این بخش در حقیقت نیازمندی‌های بیسیک چه بخش بزرگی رو داره از وضعیت اقتصادی و درآمدهای مردم رو میبره. افزایش قیمت اقلام خوراکی طی 6 سال گذشته از 96 تا 403 رو به درصد توی سری از کالاهایی که بیسیک مصرف در حقیقت خوراکی مردم ایران هست اینجا میتونید ببینید. توی برنج، مرغ، گوشت افزایش 700%، 1000%، 1500% و عدد مختلف. توی این اسلاید رسیدیم به متوسط هزینه سالانه خانوار شهری تو یک دوره 20 ساله. این اسلاید خیلی جالبیه. 3 تا نقطه داریم، سال 82، 92 و 1401 و اینجا میتونیم ببینیم که تحصیل، تفریح، بهداشت و درمان چه درصدی رو داشتن توی سال 1382 از دقیقاً سبد درآمدی خانوار میگرفتن و الان چقدرشو دارن میگیرن. شما تقریبا خیلی به زیبایی میتونید ببینید که سال 1401 نگاه بکنید چند درصد، 35% یا 32% از کل درآمد خانوار شامل هزینه‌های بیسیکشون میشه. این نمودار در مورد این داره صحبت میکنه که چند میلیون نفر زیر خط فقر هستن. ببخشید. خب. این بر نمیگرده. داریم در مورد اینکه چند میلیون نفر زیر خط فقر هستن. فقر مطلق توی کشور چند میلیون نفر رو گرفته. روند متفاوت پیرامون افزایش دستمزد افراد با تولید دقیقاً سرانه و اختلاف درآمد و هزینه خانوار توی استان‌های مختلف رو داریم می‌بینیم. همه این موضوعات رو برای چی داریم در موردش صحبت می‌کنیم؟ برای اینکه من معتقدم که یک زمستانی در حال آمدنه. این زمستان نه فقط در داخل ایران
بلکه در تمام جهان در حال اومدنه و ظاهراً سولوشن‌ها و راهکارهایی که ما داریم به مردم ارائه میدیم سولوشن‌ها راهکارهای مناسب برای این وضعیت نیستن. توی یک جدولی من شاخصایی که توی سال 2007 قبل از کرش مالی وحشتناک 2008 دنیا بوده رو آوردم و فضای اقتصادی 2024 جهان رو تو همون ایندیکیتورها و شاخص‌ها سعی می‌کنم مقایسه بکنم با فضای 2007. تقریباً تمامی شواهد و عوامل داره به ما نشون میده که اون چیزی که توی سال 2007 داشت پیش بینی می‌کرد زمینه بحران مالی جهانی رو و 2008 اتفاق افتاد، توی 2024 داره تک تک دقیقاً ایندیکیتورها اینو نشون میده و به احتمال زیاد ما توی 2025 2026 با یک بحران مالی خیلی جدی در جهان مواجه خواهیم بود. آخرین چیزی که میتونستم بگم تریگر این اتفاق پیوت فدرال بود توی نرخ بهره که متاسفانه 2 هفته پیش اون هم اتفاق افتاد و تقریبا داره یکی یکی شاخص‌ها به ما نشون میده که این زمستانی که داریم در موردش صحبت میکنیم داره میاد. تو همچین فضایی یک اپلیکیشن فینتکی، اپلیکیشن مالی چه باید بکنه؟ چه سرویسی رو میتونه بده به افراد و امروز داره چیکار میکنه؟ ما هممون امروز داریم افراد رو تشویق میکنیم به اینکه بیاید تسهیلات بگیرید، بیاید لند بکنید، امروز بخر بعداً پرداخت کن، 40% به من نرخ بده. و آیا این تشخیص درستیه؟ آیا ما داریم نسخه درستی رو به افراد پیشنهاد میدیم؟ آیا واقعاً امروز اون چیزی که ما باید به افراد آفر بدیم اینه؟ پیشنهاد من به جای این فضا اینه که سوپر اپلیکیشن های ما دقیقاً نو بانک های ما و اپلیکیشن های فینتکی ما آسته آسته باید برن به سمت مفهوم پی اف ام یا پرسونال فایننس منیجمنت. چرا پرسونال فایننس منیجمنت مهمه و باید این اتفاق بیفته؟ دلیلش اینه که توی بحران‌های مالی اجازه زیست به افرادی که داخل بحران مالی هستن میده، بهشون کمک میکنه که یک حداقلی از پس‌انداز رو بتونن برای خودشون داشته باشن و اونها رو از یک بحران کشنده نجات میده. اون چیزی که الان توی دنیا توی مخصوصا چند سال گذشته توی بخش پی اف ام ترند به سمتش داره دقیقاً حرکت میکنه بحث زد بی بیه، زیرو بیس باجتینگ. زیرو بیس باجتینگ چی میگه به ما؟ میگه مدیریت مالی خودت رو به شکلی انجام بده که تمامی محل درآمد و محل هزینه خودت رو بتونی در یک بالانس صفر نگه داری. قاعدتاً این شبیه مدیریت مالی نیست. این معنیش هزینه کردن هر آن چیزی که ما درآمد داریم. اما نکته مهمش اینجاست. زیرو بیس باجتینگ به ما پیشنهاد میده که همیشه معدل بین درآمد دقیقاً ثابت خودمون و هزینه‌های ثابت خودمون رو به مقوله سیوینگ یا پس‌انداز تخصیص بدیم. تا اینجا در مورد چی صحبت کردیم؟ جنبندی کوچیک بکنم. این که ما داریم توی کشوری زندگی میکنیم که متوسط درآمد 25 میلیون نفرش 200 تا 300 دلاره. تو این فضا پیشنهاد مینستریم، اون جریان اصلی دقیقاً افکارعمومی توی کشور، هم سمت رسانه هم سمت اپلیکیشن ها چیه؟ اینه که بریم بنزین رو گرون بکنیم، بریم لند 40% 45% به افراد بدیم و به نکول اینا فکر نکنیم. اما نشونه‌هایی داریم هم در فضای جهان و هم در فضای ایران که زمستون نزدیکه. اون روزی که قراره این وام‌ها حال نشن، این نکول‌ها تلمبار بشن و این در حقیقت بیزنس‌ها نچرخن، خیلی انگار از ما دور نیست. در پاسخ به این ما گفتیم که اپلیکیشن‌های مالی، سوپر اپلیکیشن‌ها، نئوبانک‌ها میتونن یک ترندی که در جهان اتفاق افتاده رو اینجا دنبال بکنن و برن دنبال این که آستاسته افراد رو به سمت پی اف ام سوق بدن، پرسونال فایننس منیجمنت. و توی پی اف ام هم پیشنهاد دادیم که جدیدترین ترندی که توی پی اف ام توی دنیا هست، یعنی زد بی بی، بیان از اون استفاده بکنن. زد بی بی به شما کمک میکنه که چه کار بکنید؟ اینکه منابع هزینه‌ای و درآمدی خودتون رو شناسایی بکنید و هر آنچه که از این میتونید رو به سمت سیوینگ پیش ببرید. ظاهر استدلال شبیه استدلال درستیه، اما یه مشکل بزرگ داره که احتمالاً تک تک شما الان دارید به اون فکر میکنید. بزرگترین دشمن پس‌انداز توی ایران خود افراد نیستن، تورمه. همه ما الان داریم به این فکر میکنیم که تورم بزرگترین دشمن سیوینگ توی کشوره و یه مثال خیلی خنده‌داری هست، میگن تو ایران خرید کردن پس‌انداز محسوب میشه. یعنی شما وقتی یه چیزی رو می‌خرید گرونتر می‌فروشید بعداً و هیچ وقت نمیتونید در حقیقت نرخ تورم رو بگیرید.
یه موضوعی که در مورد این من یه آماری رو نشون بدم، اینو دوستان اکو ایران زحمتش کشیدن، من فقط چون اسلایدش رو تغییر داده بودم گفتم رفرنسش رو بگم. این نمودار آمار دقیقاً نمودار تورم کشور توی چند سال گذشته است تا 1402. البته دیگه گفتن نداره، همه شما عزیزان با پوست و گوشت و جونتون و همینطور با آمارتون این رو دیدید. قاعدتاً بزرگترین دشمن در حقیقت پسنداز توی کشور ما تورم. سولوشنی که ما به ذهنمون میرسه برای این موضوع سولوشن IMBL، Invest Now Buy Later. امروز پسنداز کن و بعداً بخر. مقوله امروز سرمایه گذاری کن و بعداً بخر. مقوله پسنداز تا به مقوله اینوستمنت یا به مقوله سرمایه گذاری متصل نشه، قاعدتاً همیشه تحت گیوتین تورم از بین خواهد رفت. فضای اینوستمنت توی کشور ما یه مقدار زیادی تحت تاثیر اون اتفاق وحشتناکیه هنوز که توی بورس تو سالهای 98 و 99 افتاد. یعنی تقریبا ما هیچ مارکت ریگوله شده دیگه‌ای برای پسنداز امروز توی ایران برای اینکه بخوان نئوبانک‌ها و سوپر اپلیکیشن‌ها به سمت حرکت بکنن ندارن. یه نگاه صادقانه به مارکت الان هم نگاه بندازیم اینو می‌بینیم دیگه. بیشترین کاری که نئوبانک‌های ما امروز دارن میکنن یا اپلیکیشنایی که چون ما 50 میلیون یوزر داره، همراه کارت ما 22 میلیون یوزر داره، با این تعداد یوزر ماکسیمم کاری که میتونن بکنن چیه؟ یه صندوق درآمد ثابت برن باش قرارداد ببندن و بیان توی اپلیکیشن خودشون بذارن و بفروشن. در نتیجه این پارادوکس اینجا حل نمیشه. ما یک مارکت ریگوله شده برای اینوستمنت داشتیم و مارکت دقیقاً سرمایه‌گذاری توی کریپتو یا چه می‌دونم توی دلار یا طلا، اینها هم خیلی مارکت‌های تر و تمیز و شفاف و مدیریت ریسک شده ای نیستن که این مارکت یک بار یه آسیب خیلی بزرگ به اعتماد عمومی زده و باعث شده چیزی که امروز داریم می‌بینیم رو ببینیم. سایز اندازه نه فقط مارکت لندتک، شما حتی از در حقیقت نشانه‌هاش میتونید ببینید. اگر این همایش امروز همایش لندتک بود احتمالاً 10 برابر یا 100 برابر این افراد شرکت می‌کردن. مثلا مارکت لندتک امروز توی ایران 100 برابر مارکت اینوستمنته. کدوم اپلیکیشن آنلاین رو امروز میشناسید که اینوستمنت آنلاین رو انجام بده و مشتری زیادی داشته باشه؟ من چون خیلی هاشون یا دوست رفیقامونن یا دقیقاً توشون کار کردیم تعارف ندارم، بذارید بهتون بگم. بلوط، کیان دیجیتال، اسکی وام، اسکی سرمایه، عذر می‌خوام، فیروز آنلاین، خود مفید توی پورتفوی خودش، کدومی که از اینها الان اون قدری که شمولیت دارن ابزارهای لندتک توی ایران دارن؟ خود اسکی سرمایه چند درصد اسکی وامو میتونه بگیره؟ یا کدومی که از اینا میتونن با دیجی پی رقابت بکنن؟ کدومی که از اینا با پلتفرم‌های لندینگ میتونن رقابت بکنن؟ در نتیجه یک گپی به وجود اومده تو اون فضای اعتماد عمومی که مقوله اینوستمنت زیر سایه کرش 98 و 99 دقیقاً بورس باقی موند. من سعی میکنم اینجا برگردم و یه نگاهی به تجربه دنیا بندازم که توی دنیا داره چه اتفاقی میفته. بحث PFM توی یا ZBB توی جهان 3 تا پیلار یا 3 تا رکن اصلی داره. این 3 تا رکن، اولی محصول یا پروداکت، دومی کانتنت یا محتواست و سومی ابزارهای مالیه. یعنی ما اگر بخوایم به سمت یک سولوشن IMBL که با توجه به مقدمه‌ای که چیدیم بسیار نیازه دقیقاً مس یوزر ما امروز محسوب بشه، بخوایم حرکت بکنیم به 3 تا موضوع باید جواب بدیم. اولی پروداکت که پروداکت مناسبی امروز توی مارکت برای این موضوع وجود نداره. دومی کانتنت یا محتواست که بهش میرسم چقدر جای خالی یک محتوای ویژه توی حوزه PFM خالیه. و سومی ابزارهای مالی که باید کمک بکنن و اجازه بدن که بشه به یک شکلی این تورم کشنده رو هج کرد. نه اینکه ما نزدیک 40 میلیون نفر از دقیقاً شهروندان کشور رو که مخاطب اقتصاد دیجیتال هستند اما تو همون بازه درآمدی دقیقاً ضعیف هستند و با تورم رها کنیم و با یک تورم دیگه توی وامای 40% 42% دیگه که داریم می‌بینیم اونا رو در مقابل هر بحران اقتصادی که به زعم من نزدیک هست تنها رها بکنیم. توی دنیا اپلیکیشن خیلی زیادی وجود دارن. این بخش پروداکت خیلی زیادی وجود دارن که تو همین حوزه PFM و ZBB دارن کار میکنن. 2 تا از اونایی که من خیلی دوستشون داشتم، یکی واینب مخفف یو نید باجته. شما یه باجت نیاز داری، چیزی که من امروز توی دقیقاً ترمینولوژی و ادبیات سوپر اپلیکیشن هامون و بانکامون و اینا نمیبینم. دومی هم اوری دلاره که اتفاقا پیام اینم خوبه و خیلی جذابه. هر $1 ارزشمنده و این اپلیکیشن اوری دلار هم خیلی اگه میخواد عکس بگیرید دیگه خیلی جذاب. خب ببخشید
زیادی اومدم جلو. خب پیلار دوم یا رکن دومی که برای یک اپلیکیشن PFM ZBB نیازه، دقیقاً به پیام این که مردم بیاید پسنداز بکنید، بحث کانتنت. من یه نگاهی انداختم به اپلیکیشن‌هایی که توی دنیا توی این حوزه دارن خوب کار میکنن و محتوای اون رو با محتوایی که ما داریم تولید میکنیم مقایسه کردم. این محتوا رو ببینید. اینجا چی نوشته؟ میگه وقتی میری سوپرمارکت چی کار بکنی کمتر خرید کنی؟ چطور هزینه حمل و نقلت به محل کارت کاهش بدی؟ چطور میتونی درآمد بیشتری داشته باشی؟ هیچ کدوم از شما همچین محتوایی رو تو فضای فینتک ایران دیدین؟ اصلا ما آماده این فضا هستیم؟ اصلا در موردش داریم صحبت میکنیم یا نه؟ به نظرم نقطه بسیار خالی بزرگیه. حتی در مورد امرجنسی فاندا، حتی در مورد پسنداز روز مبادا، اینها اطلاعاتیه و محتواییه که کاربر ما رو باید برای اون فضای سیوینگ و فضای اینوستمنت آماده بکنیم. بخش سوم در حقیقت اون نیازمندی که من احساس میکنم برای گذر از سمت بیا بیشتر هزینه کن، بیا بیشتر تورم رو داخل زندگی خودت ببر و آثار روانی و کشنده این موضوع رو تحمیل کن به خودت، به خانواده خودت و اقتصادی که کشور وجود داره. بخش نهاییش اینه که ما بتونیم ابزارهای مالی بسازیم که واقعا بشود به یوزر توصیه کرد، واقعا بشه به یوزر توصیه کرد، پرامیسینگ باشه. و نقطه سوم این که این اتفاقی که تو سال 98 و 99 داشت، بلایی که سر مردم اومد، دوباره براشون اتفاق نیفته. اینجا اون بخشیه که اینویشن چیکار میکنه؟ به صنعت ما و به مردم ما کمک میکنه. من احساس میکنم که این اتفاق آروم آروم داره توی خیلی از بخش‌های فینتک میفته، اما یک نگاه جامع‌تری باید بتونه اینا رو با همدیگه جمع کنه. توی این مثال چند تا از مثال‌هایی که حداقل با عدد رقم‌های رسمی امروز تونستن تورم رو هج بکنن را آوردم. بازده طلا توی دوره تابستان تا تابستان پارسال تا امروز یه چیزی بوده 64-5% بوده. من به خاطر سابقه کیانی خودم این رو از صندوق دقیقاً گوهر کیان برداشتم، ولی سایر صندوقایی هم که طلایی هستن، شمشی یا سکه‌ای، فرق نمی‌کنه، خیلی نزدیک به هم دیگه است. یه تبلیغاتی من اخیراً از یکی از همین دوستانی که اپلیکیشن‌های چیز دارن دیدم، تو حوزه کراود فاندینگ که یه نرخ 46-7% رو داشتن پرامیس میدادن برای بازه یک ساله با بازپرداخت 3 ماهه که میتونست هج بکنه. کریپتو فاندا که توی دنیا خیلی پیشرفت کردن و من احساس میکنم اتفاقا این نقطه‌ایه که همونطوری که ما روی لنتکا یه مدت زیادی تاکید کردیم و تونستیم به رگولاتورش فشار بیاریم که اجازه حضور این بازار توی صنعت رو بده، توی این نقطه‌ای سلام. اوکیش. بحث نئوبروکرها که جدیداً هممون دیدیم یه سری کارت‌ها رو اولش از یه دقیقاً کار مشترک بین فارابی و بانک پاسارگاد در اومد، توی نکسو و دوستان خود ما اونجا بودن، کار بسیار ترتمیزی بود و حداقل میتونستن عددی که کاربر توی کارت امرجنسی خودش داره رو با یه دقیقاً سود اینترست فیکس اینکام هندل بکنن. بحث RWA یا ریل ورد اسست توکنایز کردن که من دیدم هم صندوق‌های فیکس اینکام و هم یک بخشی از صندوق مسکنی رو امروز دارن این پروژه رو روش انجام میدن. یه خلاصه از بخش دوم عرایزم بکنم. تو بخش اول که مشخصا ما داشتیم در مورد یه خطر و ریسکی صحبت می‌کردیم، تو بخش دوم گفتیم این سولوشن ظاهراً تحت تاثیر تورم قرار داره و پیام ما این بود که میشه با اینویشن و با تولید کانتنت درست و با تولید ابزارهای مالی درست و یک پروداکت درست چیزی رو به مردم عرضه کرد که هم بتونن تورم رو هج بکنن و هم بتونن از سمت ورود بی‌نهایت تورم به زندگی خودشون چیکار بکنن، مقابله بکنن و جلوی این موضوع رو بگیرن. با توجه که تایم من 45 ثانیه ازش مونده، یه نکته‌ای که خیلی مهمه علاوه بر تورم، نقدی که به موضوع پس‌انداز وجود داره و چیزی که در مورد دقیقاً ترویج فرهنگی مصرف وجود داره اینه که خیلی‌ها میگن مصرف کردن به توسعه کمک میکنه و ممکنه سیوینگ یا دعوت به عدم مصرف، دعوت به
پسنداز بیشتر و اینوستمنت بیشتر ممکنه یک پارامتر ضد توسعه باشه، در حالی که اینطور نیست. من حالا خیلی عموما سعی نمی‌کنم توی اسلاید عدد رقم بدم چون این عدد رقم‌ها یاد کسی نمیمونه، ولی مطالعاتی که توی جهان وجود داشته و ادله کلی که در موردش وجود داره، من چند تاش خواهم گفت، اتفاقا برعکس این رو ثابت میکنه. پسنداز کردن و اینوستمنت تو هر کشوری باعث کمک به رشد اقتصادی اون کشور میشه. آماری که 2021 دقیقاً یه تحقیقاتی انجام دادن، هر 10% افزایش سطح پسنداز توی کشور 1.5% به رشد اقتصادی اون کشور کمک میکنه. سوای این موضوع معقولی هم هست، چون هر پروژه که بخواد تامین سرمایه بکنه باید به همین دقیقاً منابع بره و رجوع بکنه. سوای اون ما یه اتفاق دیگه داشتیم توی شوک ارزی سال 97. بخش بزرگی از دارایی‌های طلایی خودمون رو که دقیقاً به عنوان ذخیره داشتیم رو از دست دادیم و ذخیره کردن، سرمایه‌گذاری کردن روی این موضوع باز میتونه همچنان به توسعه کشور هم کمک بکنه. خیلی ممنونم از اینکه وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و امیدوارم که فردا برای همه ما فردای بهتری باشه.